چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ اقبال، امروز گیتی و بهادر رو دیدم. کجا؟ کنار خیابون بودن، داشتن دنبال تاکسی و ریکشا میگشتن. که اینطور. اون دختر عزیز دردونمون که توی ماشینای لوکس مینشست و توی این خونه حکمرانی میکرد، لباس گرون میپوشید و غذای خوب میخورد، حالا مثل فقیرا کنار خیابون وای میسته.